یکی از سوالایی که زبان آموزا همیشه از ما میپرسن اینه که مثلا من اگه بگم I must go و اگه بگم I have to go این دوتا با هم دیگه چه فرقی دارن؟ همه دنبال یه فرق خیلی بزرگ بین اینا میگردن. اما جوابش اینه که این دوتا با هم دیگه فرق چندانی ندارن. در واقع 99% مواقع میتونن جای همدیگه استفاده بشن. یک فرق کوچیک داره که اونو توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه یاد بگیریم. سلام، مهدیه نوری هستم. به کانال یوتیوب من خوش اومدین. توی این ویدیو با هم میخوایم بریم سراغ درس 31 از کتاب گرامر نیوز و یاد بگیریم گرامرهای ماست و هاف تو رو و تفاوت بینشون رو. Unit 31 have to and must. Part A. بریم اول طبق معمول سراغ case study. You have to turn left here. You have to turn left here. اینجا باید بپیچی سمت چپ. I have to do something. It is necessary to do it. I'm obliged to do it. وقتی شما میگید I have to do something من باید کاری رو انجام بدم یعنی یه کار واجبه و شما حتما باید انجامش بدین. مثالاش You can't turn right here. You have to turn left. اینجا نمیتونی بپیچی راست. باید بپیچی سمت چپ. I have to wear glasses for reading. من برای مطالعه کردن باید عینک بزنم. Robert can come out with us this evening. He has to work late. میگه رابرت امشب نمیتونه عصری با ما بیاد بیرون چون که باید تا دیر وقت کار کنه. Last week Tina broke her arm and had to go to hospital. هفته پیش تینا بازوش رو شکست و باید میرفت بیمارستان. I haven't had to go to the doctor for ages. من مدت خیلی طولانیه که اصلا مجبور نشدم برم دکتر. حالا ساختارش هم که نگاه میکنین بعد از have to ما داریم از یک فعل ساده استفاده میکنیم. نه ing میگیره نه حتی برای سوم شخص s و s میگیره. فقط برای سوم شخص he و she داریم از has to استفاده میکنیم. تلفظش هم که دقت میکنین نمیگم have to میگم have to. have to. و نمیگم has to میگم has to like he has to work. I have to learn. خب we use do, does, did in questions and negative sentences. خب برای سوالی کردن و منفی کردن هم که از do, does و did استفاده میکنیم. شکل حالش که have to برای سوم شخص has to گذشتش هم که had to. حالا برای سوالی و منفی از do و does برای زمان حال و did برای گذشته استفاده میکنیم. به همین شکل don't, doesn't و didn't. For the present and past. مثالاش What do I have to do to get a new driving license? من باید چی کار کنم که بتونم یک گواهینامه جدید بگیرم؟ نمیتونین بگین What have I to do؟ یعنی nemitunین بیاین با این have سوالیش کنین. حتما باید با do, does و did سوالی بشه. What do I have to do؟ بعدی Karen doesn't have to work Saturdays. Karen مجبور نیست که شنبه ها کار بکنه. نمیتونین بیاین بگین Karen hasn't to. یعنی میخوام بگم که این have و has با خودش منفی و سوالی نمیشه. برخلاف have و hasی که ما تو present perfect داریم حال کامل با خودش سوالی و منفی میشه. اینجا باید از افعال کمکی do, does و did استفاده کنیم. گذشتش Did you have to wait a long time for a bus? خیلی باید صبر میکردی تا یه اتوبوس بیاد. No, only 10 minutes. نه فقط 10 دقیقه. پس میبینین که با do روتین سوالی میشه، با did گذشته سوالی میشه، با don't و doesn't هم که منفی میشه. You can say I'll have to or I'm going to have to, I'm gonna have to, I might have to or I may have to. حالا بسته به معنی که میخواین بگین از اینا هم میتونین استفاده کنین. They can't repair my computer, so I'll have to buy a new one. میگه اینا نمیتونن کامپیوتر منو تعمیر کنن پس من باید و مجبورم که یه کامپیوتر جدید بخرم. یا I'm gonna have to buy a new car. یعنی من باید که بازم آینده چون میدونین که will و going to هر دو اشاره به آینده دارن. We might have to change our plans. ما ممکنه که مجبور بشیم برنامه‌هامون رو عوض کنیم. Or we may have to change. It's possible that we will have to change them. یعنی ممکنه امکانش هست. پس مثلا وقتی میخواین از امکان صحبت کنین میتونین از I might have to و I may have to استفاده کنین. یا برای آینده از I'll have to و I'm going to have to. یعنی ممکنه که در آینده مجبور به انجام کاری بشم. خب بریم پارت بعدی پارت B.
Must is similar to have to. You can say میگه must هم شبیه have to. شما چی میتونین بگین؟ It's later than I thought. I must go or I have to go. دیرتر از اون چیزی شده که فکرشو میکردم. من باید برم. I must go. I have to go. دقت هم بکنید که بعد هر دو must و have to فعلمون ساده استفاده میشه. You can use must or have to when you give your own opinion. شما وقتی نظر خودتون رو میدین میتونین از must و have to استفاده کنین. For example, to say what you think is necessary. مثلا برای اینکه بگین شما فکر میکنین چه چیزی ضروریه. Or to recommend someone to do something. یا برای اینکه به کسی پیشنهاد بدین که یه کاری رو انجام بده. I haven't spoken to Sue for ages. من خیلی وقت با سو حرف نزدم. I must phone her or I have to phone her. من باید بهش زنگ بزنم. I say this is necessary. من میگم که این ضروریه. یعنی این نظر منه. Opinion. پس I must چه بگم I must چه بگم I have to هر دو به معنی این که به نظر من باید بهش زنگ بزنم. Mark is a really nice person. مارک خیلی آدم نایسیه. You must meet him or you have to meet him. یعنی I recommend this. من بهت پیشنهاد میکنم که به نظر من چون مارک خیلی آدم خوبیه تو باید اونو ببینی. پس وقتی که it's your opinion حالا you are recommending something or you are saying that something is necessary یعنی وقتی شما در این چیز رو پیشنهاد میدین یا شما میگین که از نظر شما یه کاری ضروریه میتونید از must و have to هر دو استفاده کنید. We use have to, not usually must, to say what someone is obliged to do. ما از have to استفاده میکنیم نه از must برای اینکه بیایم بگیم یه نفر چه کاری رو باید انجام بده. This is a fact, not the speaker's own opinion. این یک فکته، یک حقیقت نظر شخصی من نیست. تو این شرایط من فقط میتونم از have to استفاده کنم. I have to work from 8:30 to 5:30 every day. من هر روز باید از 8:30 تا 5:30 کار بکنم. A fact, not an opinion. این یه حقیقت دیگه. شما مجبورید از 5 صبح تا 8 حالا یا از 8 صبح تا 5 بعد از ظهر کار بکنی. نظر شخصیتون نیست که مثل بالایی که گفتین به نظر من مارک آدم نایسی تو باید اونو ببینیش. این یه فکته. یا Jane has to travel a lot for her work. جین باید برای کارش خیلی سفر کنه. این یکی از ملزومات شغلشه. یه نظر شخصی نیست. پس اینجاها ما از must استفاده نمی کنیم. But we use must in written rules and instructions. اما از must توی قوانین نوشته شده و دستورالعمل‌ها استفاده می‌کنیم. Applications for the job must be received by 18 May. درخواستایی که برای این شغل میاد باید تا 18 می اومده باشن. Seat belts must be worn. یعنی کمربند باید بسته بشه. اینا قانونن، اینا دستورالعملن. برای اینا از have to استفاده نمی‌کنیم. We use had to, not must to talk about the past. در واقع اینجوری بهتون بگم که گذشته must و گذشته have to هر دو had to هستش. must خودش شکل گذشته‌ای نداره. I went to the meeting yesterday but I had to leave early. من دیروز رفتم جلسه اما باید زودی جلسه رو ترک می‌کردم. اینجا دیگه نمیتونین بیاین must بگین. must معنی گذشته نداره. اما part C. Mustn't and don't have to are completely different. mustn't و don't have to کاملا با هم متفاوتن. وقتی شما میگین you mustn't do something یعنی don't do it. Don't do it. یعنی نباید کاری رو انجام بدی. انجامش نده. You must keep this a secret. تو باید اینو یه راز نگه داری. You mustn't tell anyone. به هیچکی نباید بگی. Don't tell anyone. داریم منع میکنیم کسی رو از انجام کاری که اگر اون کار رو انجام بده یه سری consequence هایی رو با خودش خواهد داشت. یعنی یه پیامد هایی رو خواهد داشت. I promised I would be on time. I mustn't be late. من قول دادم که سر وقت میام دیر نباید بکنم. I must be on time. باید سر وقت برم. اما you don't have to do something. You don't need to do it. But you can if you want. اما you don't have to برخلاف have to که معنی باید میده معنی نباید نمیده. معنیش اینه که لازم نیست کاری رو انجام بدی. مجبور نیستی کاری رو انجام بدی. اما اگه میخوایم میتونی انجامش بدی. پس must بایده. mustn't نبایده. have to بایده. اما don't have to استثناءً معنی نباید نمیده. معنیش اینه که مجبور نیستی و لازم نیست کاری رو انجام بدی. You don't have to come with me. I can go alone. مجبور نیستی با من بیایی یا من خودم میتونم تنهایی برم. I don't have to be at the meeting but I'm going anywhere. من مجبور نیستم تو جلسه شرکت کنم اما خب به هر حال من میرم. من شرکت میکنم.
Part D. You can use have got to instead of have to. شما میتونید از have got to به جای have to استفاده کنین. یعنی چی میتونین بگین؟ I've got to work tomorrow or I have to work tomorrow. هر دو یه معنی میده. یعنی من باید فردا کار کنم. چه بگم I have to work. چه بگم I've got to work. When has Helen got to go or when does Helen have to go؟ فقط دقت کنید که سوالی کردن برای have to و has to با do و doesه، اما برای have got to و has got to با خودش سوالی میشه. When has Helen got to go یعنی هلن کی باید بره، یا when does Helen have to go هلن کی باید بره. هر دو یه معنی رو میدن. خب بریم سراغ تمرینات. Unit 31 exercises. 31.1 complete the sentences using have, has, had to. یعنی have to, has to, had to. Use the verbs in brackets. Number 1. Robert can come out with us this evening. He has to work late. رابرت امروز عصری نمیتونه با ما بیاد بیرون به خاطر اینکه باید تا دیر وقت کار کنه. He بوده، سوم شخص بوده، گذاشتیم he has to. حالا 2. The bus was late this morning. اتوبوس امروز صبح دیر اومد. How long did you have to wait? سوالی بوده، گذشته است، داریم از دیر استفاده میکنیم. چقدر مجبور شدی که صبر کنی؟ برای ادامه حتما ویدیو رو متوقف کنید، خودتون تمرین‌ها رو حل کنید کامل، بعد بیاین جواباتون رو با من چک کنید و هر سوالی که بود پایین همین ویدیو کامنت کنید، من تک تکش رو جواب میدم. Exercise 3. I don't have much time. من وقت زیادی ندارم. این 10 minutes تا ظرف 10 دقیقه داده I go. پس میشه I've got to go یا I have to go. من باید تا 10 دقیقه دیگه برم. 4. I'm afraid I can't stay long. متاسفانه من نمیتونم زیاد بمونم. I'm afraid وقتی تنها استفاده میکنید به معنی متاسفانه هست، نه به معنی اینکه من از چیزی میترسم. اون I'm afraid of هستش. What time you go. حالا میخواد ازش بپرسه چه ساعتی باید بری. What time do you have to go. 5. Joe starts work at 5 a.m. every day, which means جو هر روز کارش رو ساعت 5 صبح شروع میکنه که به این معنیه که حالا he get up at 4. میخوایم بگیم اون باید ساعت 7 بیدار شه. He has to get up at 4. اون باید ساعت 7 بیدار بشه. He بوده شده has to. 6. We nearly missed the bus this morning. وقتی this morning شده گذشته شده. میگه ما تقریبا امروز صبح اتوبوس رو از دست دادیم. We had to run to catch it. باید میدویدیم تا بتونیم سوار اتوبوس بشیم. گذشته شد دیگه. واسه همین شد had to با یه فعل ساده. Had to run. To catch it, catch the bus یعنی سوار اتوبوس شدن. 7. Is Lisa usually free on Saturdays or does she have to work? لیزا معمولا شنبه ها خالیه یا باید کار کنه. 8. There was nobody to help me. هیچکی نبود به من کمک کنه. I do everything by myself. میخوایم بگیم مجبور شدم، چون که میگه there was میفهمیم گذشته است. مجبور شدم که همه کارا خودم تنهایی انجام بدم. I had to do everything by myself. By myself یعنی خودم به تنهایی. 9. How old to have a driving license. میخوایم بپرسیم باید چند سالت باشه که بتونی گواهینامه بگیری. How long do you have to be to have a driving license? 10. There was a lot of noise from the street. There was گذشته شده خیلی تو خیابون سر صدا بود. We had to close the window. ما مجبور شدیم که پنجره رو ببندیم. 11. Was the exhibition free or did you have to pay? چون بازم با was داره سوالی میکنه، سوال دوممونم با did شد. میگه نمایشگاه exhibition میشه نمایشگاه. نمایشگاه free بود، مجانی بود یا باید پول میدادیم. 31.2 complete the sentences using have to, has to, had to, plus the verbs in the list. Some sentences are negative. I mean you should say I don't have to. یه سری جمله ها منفی هن، شما باید از don't have to استفاده کنین، حالا یا گذشته است. یه سری جمله ها منفی هن، شما باید از don't have to استفاده کنین یا گذشتهش. Number 1. I'm not working tomorrow. من فردا کار نمی کنم. So I don't have to get up early. بنابراین مجبور نیستم زود بیدار شم. مجبور نیستم، اما اگه بخوام هم میتونم زود بیدار شم. 2. Steve didn't know how to change the settings on his phone. Steve نمیدونست که چجوری باید ستینگ گوشیش رو عوض بکنه. I had to show him. من باید نشونش میدادم. 3. Excuse me a moment. یه دقیقه ببخشید. I have to make a phone call. من یه تماس تلفنی باید بگیرم. I won't be long. خیلی طول نمیدم. Make a phone call یعنی تماس گرفتن و تلفن زدن.
4. You can let me know later what you want to do. میتونی بعداً به هم بگی که میخوای چیکار کنی. You don't have to decide now. الان مجبور نیستی تصمیم بگیری. البته که اگه بخوایم میتونی الان تصمیم بگیری. 5. I couldn't find the street I wanted. من نتونستم خیابونی که میخواستم رو پیدا کنم. I had to ask somebody for directions. باید از یه نفر آدرس میپرسیدم. 6. This car park is free. این پارکینگ مجانیه. You don't have to pay. مجبور نیستی پول بدی. 7. A man was slightly injured in the accident. توی تصادف یه آقای یک کوچولو صدمه دید. Slightly injured. But he didn't have to go to hospital. اما خب مجبور نبود بره بیمارستان که صدمش جزئی بود. 8. Jane has a senior position in the company. جیمز یه پوزیشن بالا توی شرکت داره. She has to make important decisions. باید تصمیمای خیلی جدی رو بگیره. 9. The train was very full and there were no seats free. قطار پر بود. هیچ صندلی هم خالی نبود. We had to stand all the way. تمام راه رو مجبور بودیم سر پا وایسیم. 10. When Patrick starts his new job next month, وقتی پاتریک کارش رو ماه دیگه شروع کنه, he will have to drive 50 miles to work every day. مجبور خواهد بود که 50 مایل هر روز تا محل کارش رانندگی بکنه. اینم از شکل آیندهش. Now in some of these sentences, must is wrong or unnatural. توی یه سری از این جمله ها must یا غلطه یا به گوش طبیعی به نظر نمیرسه. Correct the sentences where necessary. جاهایی که لازمه جمله رو درست کنیم. مثالاشو ببینید. Number 1, it's later than I thought. I must go. این اوکیه. شما میتونید بگین I must go و یا I have to go. Number 2, I must start work every day at 8:30. این غلطه. گفتیم وقتی یه فکته دیگه میشه I have to. من باید کارم رو ساعت 8:30 شروع کنم. 3, I must remember to call Sarah tomorrow. It's okay. Or you can say I have to remember to call Sarah. جفتش هم درسته. 4, I couldn't get a taxi last night. دیشب نتونستم تاکسی بگیرم. I must walk home. گفتیم گذشتهش میشه had to. I had to walk home. 5. You must come and see us again soon. You can say you have to come us. هم must درسته هم میتونین با have to بگین. 6. Tom isn't going out this evening. He must study for his exam. He has to study for his exam. باید بخونه. کاری که خودش داره بر خودش میذاره. فکت نیست که. 7. We can't go the usual way because the road is closed. ما نمیتونیم اون مسیری که همیشه میریم و بریم. We must go another way. We have to go another way. اینجا استفاده از must درست نیست. باید بگیم we have to. 8. Julia wears glasses. جولیا عینک میزنه. She must wear glasses since she was very young. She has had to wear glasses. این به خاطر tense و گرامرشه. چون میگه since she was very young از وقتی که خیلی کوچیک بود تا به امروز داره میاد پس میشه she has had to wear glasses. 31.4 Complete the sentences with mustn't, don't have to, or doesn't have to. دیگه اینجا باید به معنی‌ها دقت کنیم. Number 1. I don't want anyone to know about our plan. من نمیخوام هیچکی از برنامه ما چیزی بدونه. You mustn't tell anyone. نباید به هیچکی بگی. 2. Richard doesn't have to wear a suit to work, but he usually does. ریچارد مجبور نیست کت شلوار بپوشه بره سر کار اما خب معمولاً میپوشه. 3. There's a lift in the building, so we don't have to climb the stairs. ساختمون آسانسور داره. لیفت میشه آسانسور. پس ما مجبور نیستیم از پله ها بریم بالا. Climb the stairs یعنی از پله بالا رفتن. 4. I promised Kate I'd call her tomorrow. من به کیت قول دادم که فردا بهش زنگ میزنم. I mustn't forget. نباید یادم بره. 5. I'm not very busy. من خیلی سرم شلوغ نیست. I have a few things to do, but I don't have to do them now. یه کارایی دارم باید انجام بدم اما خب مجبور نیستم الان انجامشون بدم. 6. Sophie likes weekends because she doesn't have to get up early. صوفی آخر هفته رو دوست داره چون مجبور نیست زود بیدار شه اما اگرم بخواد میتونه زود بیدار شه. 7. You don't have to be a good player to enjoy a game of tennis. تو مجبور نیستی که مثلا یه بازیکن درجه 1 باشی که از یه بازی تنیس لذت ببری. برای لذت بردن از بازی تنیس مجبور نیستی یه بازیکن خیلی خوب باشی. 8. You should keep trying to find a job. باید ادامه بدی دنبال کار بگردی. You mustn't give up. نباید دست بکشی. نباید کنار بکشی. 9. I mustn't eat too much. من نباید زیاد غذا بخورم. I'm supposed to be on a diet. مثلا من رژیمم.
10. We have plenty of time before our flight. قبل از پروازمون به اندازه کافی زمان داریم. We don't have to check in yet. لازم نیست الان بریم و مثلا بارمون رو تحویل بدیم و اینا. زمان به اندازه کافی داریم. خب رسیدیم به پایان درس 31. توی این درس با همدیگه تفاوت بین must و have to رو یاد گرفتیم. بریم سراغ ویدیو بعدی درس 32.